چی شده؟ اتفاقی افتاده؟ چرا انقدر با عجله صدام زدی؟ روز جمعه قرار مراسم عقد گیتی باشه. فقط 2 روز وقت داریم. پس شما چه نقشه‌ای دارین؟ نکنه نقشه دارین گیتی رو فراری بدین؟ بهادر تو منو چی فرض کردی؟ اصلا اینطور نیست. گیتی داره دنبال مامانش میگرده. به محض اینکه آدرسشو پیدا بکنه میره پیش مامانش. اون وقت عمو اقبال نمیتونه کاری کنه. ولی این چطور ممکنه؟ تا جایی که من میدونم هیچکی از جهان‌آرا خانم هیچ آدرسی نداره. هیچکی حتی ازش خبر نداره. چطوری آدرسشو پیدا کنیم؟ مشکل همینجاست. تو فقط دعا کن. گیتی داره زنگ میزنه. الو؟ واقعا آدرسشو پیدا کردی؟ این عالیه. آدرس نه، فقط میخواستم شمارش رو پیدا کنم. اما فقط تونستم آدرسش رو پیدا کنم. اگه اون شمارش نیست پس؟ نه خیر، شماره تماسش نیست، فقط آدرسش. چیکار کنیم سمیر؟ الان چی میشه؟ باشه تو نگران نباش. من و بهادر یه فکری میکنیم، بعدم بهت خبر میدم. خداحافظ. چطوری این کار رو انجام بدیم؟ فردا از تو گیتی رو میاری اینجا، منم با خودم میبرمش کراچی. و توی راه گیر بیفتی؟ این چه حرفیه میزنی پسر؟ داری میترسونی. من نمیترسونم، دارم بهتون واقعیت رو میگم. ببینید اینجا شهر کوچیکیه. اگه شما و گیتی و کسی ببینه پس به گوش اقبال خان میرسه. بعدش چی میشه؟ قیامت به پا میشه. و یه چیزی رو یادت نره که زنداداشتونم عضو همین خانواده است. خاله صفیه، زنداداش فریحه و داداش احسان. چه تأثیری ممکنه رو زندگیشون بذاره؟ آره راست میگی. پس چی کار کنم؟ یه کاری میشه کرد. از اینجا تا کراچی قطار 2.5-3 ساعت تو راهه. درسته؟ 2 تایی با قطار برین. گیتیو تا ایستگاه میارم، اما شما باید تنهایی بیاین تا کسی شما رو با ما نبینه. در ضمن شما 2 تا باید تو اتاقای جدا سفر کنید. خب وقتی به کراچی رسیدین میتونین گیتیو خونه جهان‌آرا خانم برسونید. گیتی به محض اینکه رسید اونجا با اینجا تماس میگیره که با رضایت خودش رفته اونجا. اما بهادر چطوری میخوای تا ایستگاه قطار بیاریش؟ فراموش کردین که من خدمتکار این خونم؟ همه بهم اعتماد دارن. فکر نمی کنم که با سوار شدن گیتی توی ماشینم مشکلی پیش بیاد. البته بهونه رو باید گیتی فکر کنه. من با گیتی حرف میزنم. نقشت عالیه. میدونی بهادر، بدون تو این غیر ممکن بود. خیلی ممنونم. برام دعا کنی. با از خدا بخواین هر جا میرم راهم سبز باشه. کجا داری میری؟ میرم دیدن عالیه. چرا؟ اون امروز اومده دیگه. در ضمن فردا هم که عقدمه دیگه کسی نمیذاره من دوستمو ببینم. گوششم باید بهش برگردونم اگه نه.
نه امکان نداره. خودت میدونی بابات اجازه نمیده. بابا مگه تا به امروز برای چی اجازه داده که برای این اجازه بده مامان؟ چرا در مورد کاری که ممکن نیست انقدر پافشاری میکنی؟ باشه درسته. من زود برمیگردم خونه. باشه. نیلمو هم با خودت ببر. نیلم چرا؟ اون دوست منه، دوست نیلم که نیست. و بهتون گفتم که زود برمیگردم خونه. برام دعا کنی. دعا برای چی؟ همینجوری روی سجاده نشستی، یه چیز خوبم برای دخترتون بخوای. وایسا. خوبه؟ زود برو و زودم برگرد. چطوری میری؟ بهادر منو میبره. بریم. بلیت. راستش سمیر لیاقت عشقتون رو نداره. یعنی تو لیاقت عشق منو داری؟ این حرفمو یادتون نره. سمیر اونقدر دوستتون نداره، اونقدر که به اون دوست میگی و اینطوری دوستی تو به جا میاری؟ دارم عشقمو به جا میارم. عشق مهمتر از دوستیه. تو خجالت نمیکشی نه؟ به اسم دوستی دغل‌بازی میکنی. سمیر به تو اعتماد داره. به خاطر دوستی با سمیره که دارم بهتون کمک میکنم. وگرنه برای به دست آوردن عشقم با هر طوفانی روبرو میشم. مزخرف نگو، از اینجا برو. برو. این دیگه چه مرگش شد؟ چی شد آقا؟ اما ماشین روشن نمیشه. این نزدیکی ها مکانیک پیدا میشه؟ نزدیک که نیست، باید تا مرکز شهر بریم. من میرم بیارمش.
یه دقیقه صبر کنین. من عجله دارم. از کجا تاکسی بگیرم؟ راستش تاکسی سر کوچه وای میسته. برم بیارم براتون؟ آره بریم. عمو جاوید، منم باهاتون میام. تا برید برگردید خیلی دیر میشه. بریم. باشه بریم. نمیدونم سمیر کجا موند. باهاش تماس گرفتم اما جواب نمیده. نکنه سمیر تصمیمشو عوض کرده. تو باهاش تماس بگیر. تماس بگیر. 2 بار تماس گرفتم. تلفن منم جواب نمیده. احسان سر شلوغی تو که میتونی بیای. اون فردا بیاد. آبجی از این پیشنهادتون خیلی ممنون. اما من برای عقد گیتی نمیتونم شوهر خودم رو ناراحت کنم. تنها عقد گیتی نیست، عقد زفرم هست. تو از ازدواج زفر خوشحال نمیشی ها؟ آبجی از اینکه شما از این ازدواج خوشحالی برای من کافیه. باشه دخترم، اصلا نیا، هیچ وقت نیا. من خودم همه کارا رو میکنم. آره. دوباره بگردیم؟ سمیر نمیاد. اون میاد. قبلا هم یه بار قالتون گذاشت. نه قبلا قال گذاشت و نه الان میذاره. اون میاد. تو میخوای بری میتونی بری. خودت هم میدونی من نمیرم. داداش این چه شده آخه؟ موتورش داغ کرده میبینی که. گوشیمو تو ماشین جا گذاشتم. آیا نکاح یه پیوند قویه حاج آقا؟ بدون شک هم پیوند. آیا دیگه جای سوالی میمونه یا نه؟ نکاح جواب همه سوال هاست. پس ما رو به نکاح هم داریم. ये इश्क तुम न करना ये रोग ही लगाए दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए. راستش زن داداش، به نظر نمیرسه توی خونه جشنه. موقع خوشحالیه. خوشحالی با جشن گرفتن به دست نمیاد. با آرامش و راحتی دل به دست میاد. که نه دل گیتی آرامش داره و نه من. راستی زن داداش اقبال واقعا همه دارایی به اسم ظفر میزنه؟ پسره ولگرد و بی سر و پایه. اگه موضوع جهان‌آرا پیش نمی اومد خیلی وقت پیش این کارو میکرد. منظورتون چیه؟ تمام دارایی گیتی به اسم جهان‌آراست. تا وقتی اون رضایت نده دارایی به اسم کس دیگه ای نمیتونه منتقل بشه. پس از این ازدواج سودی هم بهم نمیرسه. به این دارایی هم امیدوار بودم که اونم نشد. همش به اسم جهان‌آراست. من تنها پسرم، اونم بدون به دست آوردن سودی تحویل دختر جهان‌آرا بدم. با این اوصاف مشکل پیش میاد نه؟ فکر نمی کنم. تا جایی که من جهان‌آرا رو میشناسم اون برای پول طمع نداره. به خصوص به خاطر گیتی به اسم هر کسی منتقل میکنه. باشه، اینو بگین به گیتی چه هدیه‌ای میدین؟ من که همه چیزم مال اونه. از صندوق تو 2 تا سرویس براش گذاشتم و 2 تا سرویس خودم رو بهش میدم. حالا بهت نشون میدم. الو مامان، من ایستگاه قطارم. اومدم دوستم رو از ایستگاه قطار بیارمش. آره دعوتش کردم. ببخشید یه بلیت میدید؟ ای بابا چه تدارکی میخوایم بگیریم دیگه؟ دایی همه چی رو پیش میبره.
ببخشید داداش. الو داداش، کجایی؟ پیدات نمی کنم. من رسیدم همه اتاقام خالیه. تو کجایی؟ داداش یه لحظه وایسا. بریم دیگه، داره دیر میشه. اون نمیاد. تو میخوای بری؟ خب برو. من تنهایی میرم. اصلا نیاد. الو دایی منور، شما کجایین؟ میتونین الان ایستگاه قطار بیاین؟ یه اتفاق مهمی داره میفته. وقتی بیاین بهتون میگم. زود بیاین. بیا اینم پولت. لعنت به این شانس. چه شانسی آخه. آخه الان وقت خراب شدم بود. دایی این یارو میخواست گیتی رو فراریش بده. نه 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 اصلا همچین چیزی نیست. بعدم به حساب تو یکی میرسم. درباز کریم، اینو با خودت ببر و حبسش کن و در ضمن این موضوع به بیرون درز پیدا نکنه. قربان به روی چشم. آقا حرفمو گوش کنی. بریم. این چیه؟ بریم. داداش اقبال. نیامو. داداش اقبال. زن داداش. چی شده منور؟ چی شده؟ اگه کاری که میخواست بکنه انجام میشد الان همه خونه غرق مصیبت بود. چی شده؟ این دختر شما فردا قرار بود از این خونه جنازه بفرسته. جنازه آبرومونو. داشت از خونه فرار میکرد. از خونه فرار میکرد؟ آره دایی، خدا رو شکر من اتفاقی توی ایستگاه دیدمش، وگرنه الان همه خانواده مونا رو روسیا میکرد و میرفت. تو دهنتو ببند. بابا من با کسی فرار نمیکردم. ساکت باش، حق نداری حرف بزنی. میدونین با کی داشت فرار میکرد؟ با اون خدمتکار دوزاری بهادر. هر دوتاشون توی ایستگاه منتظر قطار بودن. دروغ نگو. گیتی چرا همچین کاری کنه؟ بابا به من اعتماد کنین، من با کسی فرار نمیکردم. انقدر دروغ نگو، دهنتو ببند دختر. خودم تو ایستگاه قطار تو رو با بهادر دیدم. اینهاش خودتون ببینید. ساکت شو ببینید. اینها 2 تا بلیت قطار برای کراچی. این چیه؟ این چیه؟ چرا دروغ میگی ها؟ این دروغ نیست، اما واقعیت هم این نیست. اما دارین اشتباه. همون جوری که فکر می‌کردم بودی، بی شرم و بی حیا. بالاخره نشون دادی دخترون زنی که بدکار جهان رو هستی. برو اونور نفیسه. امروز مراعات تو هم نمی‌کنم، با دستای خودم میکشمش. اقبال، اگه به دخترتون فکر نمی‌کنین حداقل به انسان بودنش فکر کنین و ببخشینش. دایی اونو ببینید، عاشق گیتی اومد. قطاری که میره سمت کراچی کی میرسه؟ حرکت کرده. کی حرکت کرد؟ تقریبا 15 دقیقه میشه. دنبال کسی میگردین؟
یه دختر خانومی آره بود. باشه پسر دیگه هم بود. آره همونا. اونا رو پلیسا با خودشون بردن. پلیسا با خودشون بردن؟ نمک نشناس. این چه غلطی بود کردی؟ چه غلطی؟ اقبال خان، شجاعت و جرأت و کسی داره که راستگوه. گیتی خانم نه با کسی فرار کرد نه از خونش. به حرفش اعتماد کنید. بلیط دستشه. شما دوتا توی ایستگاه قطار چی کار داشتین؟ خب گیتی خانم میخواست بره کراچی خونه مامانش جهانآرا خانم. به به پسر به به، یعنی آفرین بهت. حالا که گیر افتادین داستان دروغ سر هم میکنین. دیدن مامانش میخواسته بره. داری دروغ میگی. همش دروغه. اون دختر هیچ وقت مادرشو ندیده، باهاش حرف نزده. چطور میتونه بره کراچی دیدنش؟ و تو حتی فکرشم نمیکردم اینقدر آدمه نمک نشناس و بی آبرویی باشی. به ناموس صاحبکار چشم داری؟ میخواستی اونو فراری بدی؟ آره؟ اقبال خان هیچ وقت فکرشم نمی کنم بهتون خیانت کنم. دروغ میگه، چرت و پرت میگه. به خاطر گیتی حتی رو منم دست بلند کردی. اقبال خان گیتی خانم داره واقعیتو میگه. اگه حرف منو قبول ندارین حداقل به گیتی خانم اعتماد کنین. ما دروغ نمیگی. یا خدا، از من و پسرم اینقدر بیزار هستی؟ اینقدر متنفری که حاضری با خدمتکار خونه فرار کنی؟ بابا به من اعتماد کنی. من نمیخواستم با کسی فرار کنم. من میخواستم برم پیش مادرم، اونم تنهایی میخواستم برم. پس این بلیت دومی برای کیه؟ اگه برای بهادر نیست برای کیه؟ با کی میخواستی بری؟ بله بفرمایید. الو شما؟ بله خانم جان، من جاویدم که حرف میزنم. جاوید؟ تلفن سمیر پیش تو چی کار داره؟ خودش کجاست؟ راستش پیش یه دوستش میرفت و خیلی هم عجله داشت. ماشینم روشن نمیشد، پس با تاکسی رفت. باشه جاوید، حرفامو خوب گوش کن. این تارا برای آرمان بدشانسی آورده. با آدم مرده نمیشه تو هم ببینی. شما فکر میکنید من الان زنده؟ من با آرمان یه جا مردم. بلیت دوم مال منه. اما آره میدونستم. خیلی هم خوب میدونستم که دروغ میگی. تو چشمامو نگاه میکنی یا دروغ میگی؟ مگه نه؟ میدونی؟ روزی 1000 تا از این آدم ها توی بازداشتگاه میان و میرن. میدونی با یه همچین آدمایی چی کار میکنم؟ میدونی؟ منور بس کنین، میخواین بکشینش؟ این پسر تنها نونآور خانواده فقیرشه. همچین پسر بی حیایی لیاقت نداره که زنده بمونه. منور بس کنین، منور ولش کن. ولش کنید دایی. به ماموراتون زنگ بزنین بیان ببرنش بازداشتگاه. باشه الان زنگ میزنم. منور تلفن نزن. آقا تلفن شما. منم دنبال همین میگشتم.
یه لیوان آب برام بیار. راستش لطفاً با خانم جان تماس بگیرین. تماس گرفتن و از شما پرسیدن. واسه من داستان نگو، فقط یه لیوان آب برام بیار. حالشون اصلا خوب نیست، خواستم فوری باشون تماس بگیریم. تماس میگیرم. جواب بده دیگه. با خانم جان حرف زدین؟ الو بهادر، شما دوتا کجایین؟ سمیر، تو اونجا چی کار میکنی؟ داری چه دست گلیاب میدی؟ چیزی نیست مامان. ببین اگه برای من تعریف نکنی من خودم میام حیدرآباد. مامان راستش من میخوام گیتی رو با خودم ببرم کراچی. خیلی کارت بد بود. خیلی بد شد سمیر. من ازت توقع همچین حماقتی نداشتم. من نیت بدی نداشتم. من میخواستم گیتی رو نجات بدم. نجات دادی؟ برعکس اونو بدنام کردی. خیلی خوب باشه، من میرم خونشون. من به عمو اقبال همه ی واقعیت رو میگم. حواست باشه اگه کار اشتباهی از سر بزنه تو باید برگردی کراچی. ماما من نمیتونم دوباره برگردم. نمیدونم اونا باهاش قراره چی کار کنن. الان تو دردسر افتاده. حتی بهادرم جواب تلفنمو نمیده. پسرم در حال حاضر اون بدنام شده. تو چی میخوای؟ که اسم بابا و با بزرگ سر زبونا بندازی؟ هیچکی برا مهم نیست. من فقط نگران گیتیم. ببین پسرم، حرفمو خوب گوش کن. با رفتنت به اونجا ممکنه مشکل بزرگ بشه. من یه کاری میکنم، فردا خودم میام اونجا. باشه، با داداش اقبال خودم حرف میزنم. همه واقعیتو بهشون میگم. نه، تا فردا خیلی دیر میشه. همین امروز باید یه کاری بکنیم. پسرم اونا پدر مادرشن. خانواده‌اش هستن. گیتی بچه اوناست. و مطمئن باش پدر و مادرها حتی اگه بخوانم بازم نمیتونن به بچه‌هاشون ظلم کنن. ببین عزیز دلم، تو اصلا نگران نباش. تو فقط منتظر من باش. در ضمن خونه‌شونم که اصلا نمیری. فهمیدی؟ متوجه شدی؟ بهادر، زنگ بزن بگو پدرت بیاد اینجا. آقا من واقعا بی تقصیرم. گیتی خانومم هیچ تقصیری نداره. آقا هر چیزی که دیدین اون فقط یه سوء تفاهمه، دیگه چیزی نیست. ازت توضیح نخواستم. زنگ بزن بگو پدرت بیاد. چی کار میکنین داداش جان؟ شما واقعا میخواین به باباش زنگ بزنین؟ چرا؟ دو روز تو بازداشتگاه بمونه عقلش زود سر جاش میاد. اینو بازداشتگاه میندازی فردا هم هنوزم میخواین گیتی با ظفر ازدواج کنه؟ هنوزم میخواین این عروستون بشه؟ معلومه که نه. واسه همین من نمیخوام کسی رو معذب کنم. داداش گلم، مگه جونم من فدای تو میکنم، اما یه لحظه خودت فکر کن. اون دختری که از پسرم متنفره و خدمتکار خونه رو ترجیح میده، اون چطور میخواد یه اون باهاش زندگی کنه؟ آبجی، من برای همین تصمیم گرفتم
با کسی که میخواست فرار کنه و آبروی این خونه رو ببره با همون آدم ازدواج کنه. اینجوری میتونیم جلوی فاجعه رو بگیریم. بابا شما چرا به من اعتماد ندارید؟ من با این آدم فرار نمی کردم. آقا من لیاقت گیتی خانمو ندارم. محض رضای خدا بهش این ظلمو نکنین آقا. من لیاقتشو ندارم. نکنین. لیاقت داری یا نه برام هیچ فرقی نمیکنه. میخوام هر چه زودتر این مایه نگاه خونم بندازم بیرون. تماس بگیر. چی دارین میگین داداش جان؟ مردم چی میگن؟ که دختر اقبال حسن با خدمتکار خونش ازدواج کرد؟ بهتر از اینه منور که مردم اینو بگن که دختر اقبال حسن با خدمتکار خونه فرار می‌کرده. نه ولی داداش جان شما کافیه منور. تصمیممو گرفتم. دیگه برای این خونه و خانواده این تصمیم درستیه. تو تماس نگرفتی؟